درود به همه شما ورزش تیوبی های عزیز و دوست داشتنی. رایان مینن، همسر لوکادیا، ستاره هلندی و جدید پرسپولیس، بالاخره به هجوم عجیب کاربران ایرانی به صفحه اینستاگرامش واکنش نشون داد. رایا با انتشار یکس از خودش نوشت: از همه دنبال کننده های جدید ایرانی هم بابت کلمات گرم و محبت آمیزشون تشکر میکنم. من به شما و فرهنگتون احترام میذارم و تا زمانی که اینجا حضور دارم با افتخار حجابم را رعایت میکنم. بیایید با هم مهربان باشیم. خیلی از کاربران ایرانی برای همسر لوکادیا نوشتن که این حجابی که به شما نشون دادن فرهنگ ما ایرانی ها نیست، بلکه بهمون تحمیل شده. ریکاردو روستی، خبرنگار معتبر اسپانیایی، در یک خبر عجیب مدعی شد که ژاوی میخواد در پیش فصل بعدی مقابل چند تا تیم آسیایی از جمله اسد، کاشیما، پرسپولیس و النصر بازی کنه. به گفته این خبرنگار، به احتمال فراوان بارسلونا در تاریخ 24 شهریور سال بعد در دیداری دوستانه مقابل پرسپولیس تهران در قطر بازی خواهد کرد. مرتضی شریفی، دریافت کننده تیم ملی والیبال ایران، به گالاتاسرای ترکیه پیوست تا همبازی سعید معروف بشه. گالاتاسرای اخیراً علاقه زیادی به والیبالیست‌های ایرانی نشون داده، ولی قطعاً نمیتونه مقصد مناسبی برای پیشرفت بازیکن‌های جوونی مثل شریفی باشه. انتقال شریفی به گالاتاسرای میتونه شانسش رو برای فیکس شدن در تیم ملی حتی بیشتر از قبل کاهش بده. امروز توی بعضی از رسانه‌های ورزشی خبرهایی از توافق قطعی آجرلو با سعید عزت‌اللهی منتشر شده. این عکسی هم که مشاهده می‌کنید ظاهراً بنر رونمایی هافک دفاعی تیم ملی در استقلال کلو رفته. خود عزت‌اللهی هم با انتشار این عکس از خودش در حالی که داره برای یه مراسم و صحبت کردن مقابل دوربین آماده میشه به این شایعات دامن زد. در طرف مقابل هم به نظر میرسه درویش برخلاف حرفای دیشبش توی برنامه فوتبال برتر داره کار انتقال شیخ دیاباته به پرسپولیس رو تموم میکنه. دیاباته با انتشار این استوری توی صفحه شخصیش خبر از سفرش به ایران داد. ظاهرا عملکرد ضعیف عبدی و تمیروف باعث شده تا پرسپولیسی‌ها تصمیم بگیرن تا یه مهاجم خارجی دیگه به خدمت بگیرن. مخصوصا اینکه لوکادیا خودش هم اعلام کرده همیشه در زدن ضربات سر مشکل داشته و این بزرگترین ضعفشه. لوکادیا هر چقدر روی هوا ضعف داره، در زدن ضربات ایستگاهی تبحر خاصی داره و احتمالاً دیگه سروش رفیعی و ترابی ایستگاهی زنهای اول پرسپولیس نخواهند بود. البته از یکی از مهاجمای سابق یوونتوس هم به عنوان یکی از گزینه‌های اصلی درویش برای تقویت خط حمله پرسپولیس اسم برده میشه. دیروز بود که یه آخوند به اسم حامد رضا معاونیان به دلیل استوری کریمی و انتقال از هزینه‌های هنگفت سپاه برای عزاداری‌های محرم به اسطوره فوتبال کشورمون حمله کرد. این آخوند کریمی رو احمق و نادون خوند. دیروز توی ویدیوم گفتم قطعاً این مأموریت از طرف سپاه به این روحانی ناشناس برای تخریب کریمی، اونم از سنگر امام حسین و عزاداری محرم داده شده. بعد از اینکه سپاه با این آخوند جنجال به پا کرد و آب رو گل آلود کرد، خبرگزاری مهر از ممنوع تصویر شدن علی کریمی خبر داد. خبرگزاری مهر اعلام کرد که تمام بیلبوردهای علی کریمی که تبلیغ یه برند آرایشی بوده رو با اتهام توهین به فرهنگ نظری از سطح شهر جمع‌آوری کرده. همونطور که انتظار میرفت جادوگر این بار هم سکوت نکرد. کریمی در واکنش به توهین یکی از دست پرورده های خامنه ای استوری کوتاه و البته معنیدار منتشر کرد و نوشت: دردها فراموش میشوند ولی حرامزاده ها هرگز. کریمی در توییترش هم نوشت: بدون شک خیلی ها بهتر از من امام حسین رو میشناسن، اما من اینطور میشناسم که امام حسین مقابل ظلم، مقابل آدم بدذات و بددهن هرگز سرخم نکرد. کریمی در آخرین جمله های توییتش دوباره به خامنه‌ای و سپاه تیکه انداخت و نوشت: و در آخر باور دارم خدا اونایی که حق و ناس به گردنشونه رو هیچ وقت روسفید نمی کنه. اصلا بعید نیست که خبر 23 امشب دوباره یه گزارش تخریب کننده با عنوان و اما ببینید و بشنوید از فوتبالیستی که چشم دیدن عشق مردم به امام حسین رو نداشت منتشر کنه. دخترای والیبالیست ایرانی دیشب و در فینال بازی‌های کشورهای اسلامی با شکست برابر ترکیه به مدال نقره رسیدن. مدالی که ارزشش از صدها مدال طلا هم بیشتر بود. رقابت دخترای والیبالیست ایرانی در شرایطی کاملا نابرابر با امکانات نابرابر و پوشش نابرابر با تیم بانوان سایر کشورهای اسلامی، اونم در حالی که هیچ کدومشون حجاب نداشتن، برگزار شد. انسی خزعلی در صحبت‌های عجیب اعلام کرد که توی بازی با عراق یواشکی و به صورت ناشناس رفته استادیوم تا آسیب‌هایی که برای دخترای ایرانی توی استادیوم‌ها وجود داره رو شناسایی کنه.
شما تیپ و قیافش رو ببینید و بعد تصور کنید که چطوری ممکنه ناشناس رفته باشه استادیوم و همه جا رو هم دیده باشه و با مردم هم حرف زده باشه ولی هیچ کسی اون رو نشناخته باشه. مثلا ورزشگاه به حال یه چیزایی ما میشنیدیم ولی باید میرفتیم میدیدیم. این که در ورزشگاه حرفای زشت زده میشه، این که در ورزشگاه مواد مخدر هست، این که در ورزشگاه روابط ناسالم هست، این که در ورزشگاه اختلاط هست، خب اینها رو میشنیدیم و طبیعتا هر کی بشنوه میگه نه خیلی جای بدیه. هیچ کس اجازه نمیده دخترش و اون کسی که حریمش باید حفظ بشه وارد یه همچین محیطی بشه. در بازی ایران و عراق من تصمیم گرفتم به صورت ناشناس وارد ورزشگاه بشم که بتونم جاهای مختلف رو ببینم و کسی هم اصلا متوجه نشه که من وارد شدم. قسمت‌های مختلف رفتم، با مردم نشستم، حرف زدم، سرویس‌های بهداشتی رو دیدم، در ورودی، در خروجی و مسائل مختلفی که در اونجا ممکن بود آسیب برای دختر ما محسوب بشه. لذا این لازم بود که من از نزدیک برم بعضی چیزا رو ببینم تا نگم که حالا اینجوری میگند. باید در مورد مسائل مختلف بگم اینجوری دیدم. با اعلام باشگاه استقلال ITC مهدی قائدی صادر شد و این بازیکن در کنار محمد محبی مشکلی برای همراهی این تیم در هفته دوم رقابت‌های لیگ برتر نخواهد داشت. تنها شک و شبهه‌ای که باقی مونده اینه که قائدی و محبی از نظر بدنی چقدر آماده هستن و شرایط مسابقه رو دارن یا خیر. بازیکن تیم امید سپیدرو در یک حرکت جوانمردانه در شرایطی که داور به اشتباه اعلام پنالتی کرده بود توپ رو به بیرون زد. به گزارش رسانه‌های معتبر ماورو ایکاردی مهاجم پاری سن ژرمن که به یه نیمکت نشین محض توی این تیم تبدیل شده قصد داره توی همین تابستون به منچستر یونایتد بره. شنیده میشه که ستاره آرژانتینی این فصل به دلیل مشکلات خانوادگی و احتمال جدایی از همسر سرشناسش واندانارا حال و روز خوشی نداره. منچستر توی بازار به دنبال مهاجم میگرده و توی آخرین تلاشش قصد جذب ماتیاس کونیا از اتلتیکو مادرید داشت که توافقی حاصل نشد. فرزین مهری بازیکن جوان فوتسال کشورمون که یکی از پدیده‌های جدید فوتسال آسیا هم محسوب میشه با گلزنی در بازی این هفته تیمش در لیگ چین با 8 گل زده در صدر جدول گلزنان این لیگ قرار گرفت. مهری در حال حاضر یکی از بهترین استعدادهای این رشته توی ایران محسوب میشه و میتونه در کنار اولاد قباد که به تازگی لژیونر شده زوج خوبی رو در تیم فوتسال کشورمون تشکیل بده. از اینکه توی این ویدیو هم همراه من بودید سپاسگزارم. لطفاً کانال رو سابسکرایب کنید، زنگوله رو هم فشار بدید تا بتونم خیلی سریع شما از اون در جریان اتفاقات و حواشی ورزش جهان قرار بدم.